بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام و درود بر شما همراهان گرامی. به این بخش از اخبار شبانگاهی خوش آمدید. من مهدی بهنام در جوار حرم آقا ابا عبدالله الحسین علیه السلام در خدمت شما بینندگان عزیز هستم. سرخط خبرهای امشب: درخواست جامعه جهانی برای آزادی دانشمند اویغور محبوس در چین. بحران محیط زیست در تالاب‌های ایران. فشارهای طالبان علیه آزادی بیان. و نهاد مشورتی سازمان ملل 7 توصیه برای مدیریت هوش مصنوعی ارائه می کند. وقت شما بخیر. سازمان عفو بین الملل و فعالان حقوق بشر از جامعه بین المللی خواستند تا برای پایان دادن به دهه‌ای از بی‌عدالتی علیه ایلهام تختی، دانشمند اویغور و زندانی سیاسی، اقدامات دیپلماتیک خود را افزایش دهند. به گزارش همکارم در این زمینه توجه فرمایید. به مناسبت دهمین سالگرد محکومیت ایلهام تختی به حبس ابد با اتهامات بی اساس جدایی طلبی، سازمان عفو بین الملل بار دیگر خواستار آزادی فوری و بدون قید و شرط این دانشمند اویغور شد. تختی که از سال 2014 در زندان به سر می برد به دلیل دفاع از همزیستی مسالمت‌آمیز میان اویغورها و اکثریت مردم چین هدف سرکوب حکومت چین قرار گرفت. عفو بین الملل در بیانیه اعلام کرد محکومیت 10 ساله ایلهام تختی نه تنها لکه ننگی بر پرونده حقوق بشر چین است، بلکه شکست جامعه جهانی در تأمین آزادی او را نیز به نمایش می‌گذارد. اگنس کالامار دبیر کل عفو بین الملل تأکید کرد حکومت‌های جهان باید در هر نشست بین المللی، کنفرانس سازمان ملل و تعاملات دیپلماتیک مستقیماً خواستار آزادی این زندانی وجدان شوند. ایلهام تختی که در سال 2019 جایزه حقوق بشر ساخاروف را دریافت کرد، در طول دوران زندان با شکنجه، انزوای طولانی و محرومیت از مراقبت‌های پزشکی و غذای کافی مواجه بوده است. دختر او جوهر ایلهام در طول سالهای گذشته برای آزادی پدرش فعالیت کرده و مقامات چینی تلاش کردند او را با تهدید به قطع ارتباط با پدرش وادار به سکوت کنند. عفو بین الملل با انتشار بیانیه‌ای از مقامات چین خواسته است تا این دانشمند اویغور را فوراً آزاد کنند و به ظلم علیه او و دیگر اقلیت‌های مسلمان در منطقه سینکیانگ پایان دهند. بینندگان عزیز، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. به مناسبت سالروز میلاد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و امام صادق علیه السلام، شهر کانو در نیجریه غرق در شادی و سرور شد. گفتنی است مردم نیجریه 10 روز متوالی است که شاهد برپایی تجمعات جشن و سرور به مناسبت این اعیاد بوده و مردم با پرچم سبز و پوشیدن لباس‌های محلی و خواندن اشعار و مولدی هایی در مدح و ثنای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و امام صادق علیه السلام ارادت خود را به این بزرگواران نشان دادند. حجت الاسلام شیخ مصطفی آخوند از مبلغان دینی و مسئول مرکز حضرت امام علی علیه السلام در کشور آمریکا روز گذشته در بیت آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی در شهر مقدس قم حضور یافت. وی ضمن ملاقات با معظم الله در رابطه با اوضاع مسلمانان به ویژه شیعیان آمریکا و همچنین فعالیت‌های دینی و تبلیغی مرکز حضرت امام علی علیه السلام با ایشان گفتگو کرد.
علی السرای مدیر مرکز اندیشه اسلامی اهل بیت علیهم السلام از مراکز مرتبط با دفتر آیت الله العظمی سگ صادق حسینی شیرازی در شهر بغداد در مراسم اهدای لباس فرم و لوازم التحریر میان دانش آموزان نیازمند شهرک حریه بغداد شرکت کرد. لازم به ذکر است این مراسم از سوی مؤسسه حمایت از زنان و کودکان احباب التقا برگزار شده بود و تیان به ده ها دانش آموز نیازمند لباس فرم مدرسه و لوازم التحریر اهدا شد. دکتر بلاسم عزیز الزاملی رئیس دانشکده علوم اسلامی دانشگاه شهر مقدس کربلا همزیستی مسالمت‌آمیز و عدم تبعیض را زمینه ساز دستیابی به امنیت، ثبات اجتماعی و اقتصادی و اطمینان روحی و روانی در کشور دانست. الزاملی در سخنان خود که به مناسبت میلاد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله ایراد می‌کرد، به اعمال و سخنان تبعیض آمیز و فرق گرایانه اشاره کرد و نسبت به آنها هشدار داد و خواستار تعالیم زیبای محمدی شد. انور ابراهیم نخست وزیر مالزی تایید کرد که محصولات حلال به دلیل مزایایی که از آن برخوردارند می توانند در بازار جهانی مواد غذایی رقابت کنند. وی در بیانیه در جریان نمایشگاه بین المللی محصولات حلال مالزی طی سخنان اظهار داشت تعریف محصولات حلال طی چند دهه گذشته تکامل یافته و تنها به این معنا نیست که غذا یا نوشیدنی مورد نظر حاوی گوشت خوک یا الکل نباشد، بلکه حلال امروز علاوه بر پایبندی به آموزه‌های اسلامی، امنیت غذایی، نظافت، شامل استفاده از روش‌های پیشرفته در تولید نیز هست. دادگاه جنایی مرکزی عراق از صدور احکام اعدام برای 3 جنایتکار وابسته به گروه سنی‌های تندرو و تروریست داعش خبر داد. مرکز رسانه شورای عالی قضای عراق با انتشار بیانیه اعلام کرد دادگاه کیفری مرکزی عراق احکام اعدام این 3 مجرم را به اتهام عضویت در گروه سنی‌های تندرو و تروریست داعش و ایجاد رعب و وحشت در میان شهروندان صادر کرده است. ازبکستان در شهر مرزی ترمز با افغانستان اقدام به بازگشایی یک مرکز تجارت بین المللی جدید با هدف تقویت تجارت منطقه‌ای و ایجاد فرصت‌های تجاری کرده است. گفتنی است این مرکز تجاری در منطقه آزاد اریتوم در ساحل آمودریا رودخانه‌ای که مرز بین ازبکستان و افغانستان قرار دارد واقع شده است. شایان ذکر است این منطقه تجاری با هزینه حدود 70 میلیون دلار ساخته شده و 36 هکتار وسعت دارد و توسط نیروهای ویژه و پلیس محافظت می شود. دانشمندان میگویند استفاده از ویدیو یا تصاویر متحرک پس زمینه‌ای در زمان کنفرانس‌های ویدیویی می‌تواند باعث خستگی ذهنی و جسمانی شود. به گفته آنها، ذهن و مغز انسان برای پردازش پس زمینه‌ای که مدام در حال تغییر است، به تمرکز و صرف انرژی بیشتری نیاز دارد. لازم به ذکر است، نتایج این تحقیق در مجله مرزهای روانشناسی منتشر شده است. اخیراً دانشمندان موفق به شناسایی یک جت کیهانی بزرگ به نام پروفیریون شدند که به طول 23 میلیون سال نوری و معادل 140 کهکشان راه شیری کشیده شده است. این جت ها از یک سیاه‌چاله فوق‌العاده بزرگ در مرکز یک کهکشان دوردست به بیرون پرتاب می شود و انرژی معادل تریلیون ها خورشید را منتشر می کنند. این پدیده بزرگترین ساختار شناخته شده است که از یک جسم نجومی واحد ایجاد شده و به فاصله حدود 200 کوینتیلیون کیلومتر تأثیر می‌گذارد. به گزارش رسانه‌های ایران، 9 طالاب از طالاب‌های ایران دچار خشکسالی کامل شدند. رسانه‌ها در ایران می‌گویند طالاب‌های انزلی، بامدژ، هامون، جازموریان، تشک، بختگان، گاوخونی، مهالو، حوض سلطان، شیمبار و دریاچه نمک در مرداد ماه امسال به طور کامل خشک شدند.
برخی کارشناسان مواردی همچون کاهش شدید عمق ورود گسترده فاضلاب ها، افزایش انباشت رسوبات، تکثیر گیاه مهاجم سنبل آبی و تالابخواری را از جمله معضلات کنونی تالاب ها در کشور ذکر کردند. در پایان گفتنی است سیاست های غلط 4 دهه گذشته در مدیریت آب و برنامه های زیانباری مانند سیاست های مربوط به خودکفایی در کشاورزی به قیمت خشک شدن بسیاری از تالاب ها در ایران تمام شده است. فشارهای حکومت طالبان علیه آزادی بیان این بار گریبانگیر رادیو نریمان در افغانستان شد و فعالیت این رسانه را در باغدیس متوقف کرد. در همین راستا طالبان هفته گذشته 3 تن از کارمندان این رادیو را در ولسوالی قادس ولایت بادغیس بازداشت و پس از 4 شبانه روز با ضمانت از بند رها کردند. در اقدامی دیگر طالبان با ارسال شدید پارازیت روی فرکانس های ماهواره شبکه افغانستان اینترنشنال به طور قابل توجهی گردش اطلاعات و آزادی بیان را نقض کردند. بر اساس اطلاعات رسیده رادیو نریمان به انتشار مسائل و مستندات تاریخی پرداخته است و هیچ مواردی که خلاف سیاست های حکومت طالبان باشد در آن دیده نمی شود. نهاد مشورتی سازمان ملل توصیه هایی را برای مدیریت هوش مصنوعی ارائه کرده است. یک نهاد مشورتی ملل متحد در حوزه هوش مصنوعی روز گذشته چند توصیه برای نحوه مدیریت خطرات و شکاف های مرتبط با هوش مصنوعی در حکمرانی معرفی کرده است. این نهاد سازمان ملل در بیانیه اعلام کرد با توسعه هوش مصنوعی در کنترل چند شرکت چند ملیتی این خطر وجود دارد که این فناوری به مردم تحمیل شود بدون اینکه از آنها در مورد نحوه استفاده از این فناوری نظری پرسیده شود. این پنل همچنین توصیه می‌کند که مباحث جدیدی در مورد حکمرانی هوش مصنوعی، ایجاد یک سازوکار مبادله‌ای برای استانداردهای هوش مصنوعی و یک شبکه جهانی توسعه ظرفیت هوش مصنوعی برای تقویت ظرفیت‌های حکمرانی ایجاد شود. این نهاد وابسته به سازمان ملل خواهان ایجاد یک صندوق جهانی در این حوزه است که شکاف‌های همکاری جهانی را برطرف کند. این پنل همچنین از تشکیل یک چارچوب داده‌های هوش مصنوعی جهانی برای اطمینان از شفافیت و مسئولیت پذیری حمایت می‌کند. نگاهی دوباره به سرخط خبرها. درخواست جامعه جهانی برای آزادی دانشمند اویغور محبوس در چین. بحران محیط زیست در تالاب‌های ایران. فشارهای طالبان علیه آزادی بیان. و نهاد مشورتی سازمان ملل 7 توصیه برای مدیریت هوش مصنوعی ارائه می کند. بینندگان عزیز، به پایان این بخش از اخبار شبانگاهی رسیدیم. ممنونم که با ما همراه بودید. اللهم عجل ولیک الفرج. خدا نگهدار. شب خوش.